اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، درباره فیملی ایشوز ما بسیار زیاد ویدیوز جور کردم. وقتا فوقتا بعضی از نکات مثبت که میتونه یک فیملی را استرونگ کنه، میتونه یک فیملی را مضبوط کنه، مستحکم کنه، یا یک خوش و خرم زندگی ما بین زن و شوهر ایجاد کنه. ما اصول چی را، پرنسپل چی را، یا کرایتریای زندگی را وقتا فوقتا بیان منم. چون که دمنه مارشیزم و مسئله امی فیملی ایشوز بسیار زیاد شده، پرابلمز بسیار زیاد شده، دیورس زود میشه. وقتی که انسان مورا انالایز مونه یا گو فیملی کانسلینگ کی مونه انسان تو مونه بسیار ریزه چیزها را زن و شوهر ما بین خو یک کوولی جور مونه و زندگیش زوبات نابود میشه، زندگیش زوبات از بین موره. لذا ما میخواهیم که می سلسله را جاری بیلوم، می سلسله را پیش ببرم و مختلف اصولی که جامعه شناسان و روایات مگه اونها را یک نیچور شیره، یک خلاصه شیره در خدمت شما بیان کنم. یکی از اصول زندگی، یکی از چیزهایی که زن و شوهر چی اونهایی تازه ازدواج کردن، چی اونهایی که دیر شده ازدواج کردن، یعنی مثلا سالها سال میشه ازدواج کردن، بعضم زندگیش یک نموشه دو نموشه، او باید این نکته را باید توجه بده که منی زندگی زن و شوهر باید محبت، یعنی باید لو، باید کایندنس باید باشه. یعنی شرط کامیابی ازدواجی زندگی زن و شوهر منیش محبت بسیار ضروری است. البته ممکنه شما از من سوال پرسان کنین که محبت یعنی چطور؟ شما میتونین در مختلف طریقه ها محبت را اظهار کنین، محبت را زیاد کنین. در مرحله اول ما ایره بگم که این نکته بسیار ضروریه که واقعا، یعنی اولنا نکته ایه که واقعا زن و شوهر باید یک دیگه خو از دل خو، از ته دل خو، از گهرایی قلب خو یک دیگه خو باید خوش داشته باشه. یک کمپرومایز زندگی فایده نداره، بلکه یک ریل زندگی، بلکه یک که منیش لو باشه، منیش محبت باشه و اوم ریل لو باشه، باید ما بین زن و شوهر زندگیش این چیز باشه. دویمه نکته ای که درباره محبت زن و شوهر بسیار ضروریه او یکی هر چند روز بعد، یک روز بعد، دو روز بعد، سه روز بعد باید محبت را اظهار کنه. باید بگه I love you too، یا مثلا ما تو خوش دارم، یا کسته او زنم میتر بگه ما تو رم خوش دارم. یک دیگه خوره با جملات بسیار زیبا، با جملات بسیار خوب، با جملات بسیار محبت آمیز یک دیگه خوره می لف خوره اظهار کنه، اپیر کنه، لفظ خوره، فیلینگ خوره باید بگه. بعضی ها ممکنه مگه ما شرم مخرم. واقعا اگر میخوای زندگی شما خوب زندگی باشه دیگه این جای شرم نیه. زن توی ناموس تو کچی یک جای زندگی مونی در آوازی بعد زندگی کتنی هسته، چندین سالها شده، تو باید فیلینگ خوره باید اظهار کنی. زن باید واقعا سیمنه نکته آگاه باشه، این چیز را یعنی خبر باشه باید و یا این چیز طرفش توجه بیده که شوهر یک تکیه‌گاه محبت آمیز نیاز داره. یعنی این مردها هسته که محبت زن خورا نیاز داره و واقعا جایگزین چی سبستیتیوت محبت زن بریم یک مرد شده نمیتونه. اگر خدای نخواسته زن شوی خورا محبت نداد، امکان داره آهسته آهسته در سیاهی تبدیل چونه و این امو سبستیتیوتی که محبت زن شده نمیتونیست، عالی آهسته آهسته شوهر باره به طرف یک زنی دیگه توجه بیده. لذا اگر واقعا اگر زن یعنی شوهر خورا محبت بیده دیگه دنیا اگر شوهر تو محبت بیده او که است محبت زن را جای شیر نمیکنه. لذا زنها باید کوشش کنه که شوهر خورا باید محبت بیده. و مثلا ای خو درباره که زنها باید زن خورا شوهر خورا محبت بیده، شوهرها هم میترسته باید زن خورا باید محبت بیده. باید واقعا مثلا در یک صحرای خشک، در یک صحرایی که آو نیست، هر لباس سراب معلوم مشنه، اگر اونجا یکو کسره یک قطره آو میلاو شونه و زو آو سیراب شونه تشنگیش گم شونه، این محبت و این فیلینگ لوی شوهر برای زن مانند امروز شخصی است که در صحرای قرار گرفته که آو نداره و
شما توقعین یک فردی که دمنی صحرا قرار بگیره و آو میلاوش نشه چقدر خوشحال میشه. زنم میترسته. مردها باید توجه داشته باشه که اگر زن خور محبت بده، همسر خور محبت بده، ساعتی زندگی خور محبت بده، مانند امزی شخصی است که در صحرا قرار گرفته. معمولا زن و شوهرها این چیز را طرفش زیاد توجه میده که محبت باید از ته دل چی باشه. یعنی وقتی که شوهر محبت مونه زن خوره یا زن محبت مونه شوهر خوره، شوی خوره، آردویشی در دلشی است که باید این محبت یک اطمینان قلبی ما بینش پیدا کنه. ظاهری محبت نباشه. خدا نخواسته کدی کو کسی دیگه محبت کنه خیانت داشته باشه، خیانت کرده باشه، بس از بظاهر کدی شوهر محبت کنه یا اظهار محبت کنه. نه، واقعا زن میخواد که از ته دل چی اطمینان پیدا کنه که شوهرش که چی محبت مونه. و همینطور شوهر میخواد که زن چی از ته دل چی مرا خوش داشته باشه. خب برای ازی باید اما فضای اعتماد را باید بحال کنه، فضای ترست را باید بحال کنه، فضای کانفیدنس را باید بحال کنه. یعنی یک فضای دمنی خانه، یک اتمسفری منی خانه باید جور کنه که آردویش از یک دیگه خو نسبت به محبت بودوی خو اطمینان حاصل کنه. از زن محترم بفهمه باید زن و شوهر که اظهار محبت مانند یک بارانی رحمت یا یک بارش رحمت ولی است که بر یک زمین خشک و کوهستان مباره تا او آبیاری شونه. لذا محبت اظهار کدویشی از ته دل و ریل لو دمنی ازدواجی زندگی زن و شوهر بسیار ضروریه که طرفش توجه بیده. خدا نخواسته نشنه بجای محبت نیش زبان، کینه، بغض، عداوت، تحقیر، مسخره کدو یه دیگه خور که است کنه که زندگی جهنم جور میشه و دوریا ایجاد میشه، کینه ایجاد میشه و زندگی جهنم جور میشه. پروردگار عالم جوانهای ازمویی که ازدواج مونه دارو یا ازدواج کردن اونها را توفیق بده و طرف از این نکته توجه بده که جامعه شناسا و روایات اهل بیت، احادیث و اونایی که اکسپرت است طرفی از این نکته، طرفی از این اصول، طرفی از این پرینسپل یا طرفی از این فرموله زندگی بسیار توجه میده که باید محبت خانه ریل باشه. زن و شوهر که خود یک دیگه خو ریل که است محبت کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.